ونیز یه جواهر واقعی تو ایتالیاست که خیلی خاص و شگفت انگیزه. این شهر روی آب ساخته شده و هر سال کلی آدم از سراسر دنیا میرن اونجا تا از زیباییاش لذت ببرن. ونیز تو شمال شرق ایتالیا قرار گرفته و با کانال‌های آبیش، تاریخ پربارش و معماری فوق‌العاده‌اش معروفه. ونیز تو قرن 5 میلادی ساخته شده، وقتی که مردم از دست حمله قوم‌های مهاجم فرار کردن و به تالاب‌های ونتزیا پناه بردن. اینجا کم کم یه شهر روی آب درست کردن. تو قرون وسطا و رنسانس ونیز تبدیل شد به یه مرکز بزرگ تجاری و دریانوردی. جمهوری ونیز با رهبرشون که بهش دوج میگفتن نماد قدرت اقتصادی و فرهنگی شد. خیلی از هنرمندان معروف مثل تینتوریتو و تیتیان هم از همینجا اومدن. یکی از چیزایی که ونیز رو خاص میکنه شبکه پیچیده کانال‌های آبیه. به جای خیابون این کانال‌ها مسیرهای اصلی شهر هستن. گراند کانال معروف ترینشونه که پر از قایق‌های سنتی گوندولا و پورتوس. گشت و گذار تو این کانال‌ها حس شاعرانه و خاصی داره و شهر رو از یه زاویه متفاوت نشون میده. این حس شاعرانه وقتی قوی تر میشه که بدونی هر کدوم از این کانال‌ها بخشی از تاریخ این شهر رو روایت میکنن. از دل کانال‌ها که بگذریم میرسیم به قلب تپنده ونیز، یعنی میدان سنت مارک. این میدان یکی از قشنگترین و پرشورترین نقاط شهره. کلیسای سنت مارک با موزاییک‌های طلاییش یه جاییه که هم تاریخ هم هنر رو به نمایش میذاره. کنارش برج ناقوس سنت مارک قرار داره که از بالاش منظره فراموش نشدنی از شهر و تالاب ونیز میبینی. پل ریالتو یکی دیگه از جذابیت‌های شهره که میشه ساعت‌ها کنار اون نشست و رفت آمد قایق‌ها رو تماشا کرد. این پل با بازارهای اطرافش پر از شور و هیجان و یه جای عالی واسه خرید سوغاتی‌های خاص ونیزه. کمی جلوتر خانه دوک‌ها با معماری گوتیک و داستان‌های تاریخیش انتظارمونو میکشه. این کاخ با پل آه‌ها که داستان‌های غم‌انگیز زندانی‌های گذشته رو بازگو میکنه، آدم رو به فکر فرو میبره. اما سفر به ونیز بدون دیدن جزیره‌های مورانو و بورانو کامل نمیشه. مورانو با هنر شیشه‌گری و بورانو با خونه‌های رنگارنگش هر کدوم مثل یه تابلو زنده هستن. با این همه جاذبه ونیز فقط یک شهر نیست، بلکه یک تجربه است. تجربه‌ای که توش موسیقی زنده تو کوچه‌ها و میدون‌ها، غذاهای خوشمزه ایتالیایی و کارناوال‌های پرشور و رنگارنگ روح آدم رو تازه میکنه. غروب ونیز وقتی که نور خورشید توی آب‌های آروم شهر منعکس میشه، انگار کل شهر رو توی رویای طلایی فرو میبره. سوار شدن بر گوندولا و گذر از زیر پل‌های تاریخی یه جور سفر به گذشته است. وقتی ریزوتو با تیرامیسوی ونیزی رو امتحان میکنی، حس میکنی طعم تاریخ و فرهنگ این شهر رو چشیدی. و اگر وارد کارگاه‌های ماسک سازی بشی، میتونی خودت یه تیکه از هنر ونیز رو خلق کنی. قدم زدن تو کوچه‌های باریک و پرپیچ و خم شهر هم خودش یه ماجراجویی پر از کشف‌های تازه است. این همه زیبایی‌ها و تجربه‌ها فقط کنار هم جمع میشن، ونیز رو تبدیل به یه جواهر بی همتا میکنن. ونیز مثل یه رویای زنده است و هر گوشش داستانی برای گفتن داره. وقتی از این شهر دیدن میکنی، حس میکنی که توی زمان سفر کردی و به دنیایی پر از جادو قدم گذاشتی. پس اگه روزی به ونیز رفتی، لحظه ها رو با تمام وجودت حس کن. از هر ثانیه لذت ببر و بذار این شهر با تمام زیبایی‌هاش تو قلبت موندگار بشه.